تو این سوال میگه اگر 3 تا پلیت با ضخامت نیم اینچ به هم متصل شده باشن، جوش شده باشن به این شکلی که میبینی و تحت نیروی برشی عمودی 25 کیلوپوند هم قرار داشته باشند، میزان تنش برشی رو توی جوش ها پیدا بکنید و میزان نیروی برشی رو توی جوش ها پیدا کنید و جریان برش رو هم توی این شکل مشخص بکنید. خب برای اینکه میزان نیروی برشی رو توی تیر مشخص بکنیم یا توی ورق ها مشخص بکنیم، اول لازمه که بریم مرکز سطح و مومنت اینرسی رو حساب کنیم. خب برای پیدا کردن مرکز سطح من مبدأ رو این پایین میگیرم، محور وای رو اینجا میگیرم و مینویسم وای بار برابر با سیگما وای آی تقسیم بر سیگما آی هست مقدار وای بار. خب برای سطح شماره 1 سطح شماره 1 مستطیل بزرگ رو در نظر میگیرم، سطح شماره 2 و 3 هم این دوتا مستطیل های ورق های کوچولو رو. خب برای سطح شماره 1 مساحتش میشه ورق ضخامتش نیم اینچ هست، نیم ضرب در ارتفاعش هم 8 ضرب در فاصله مرکز سطحش تا مبدأ ما که میشه این فاصله میشه 4 اینچ، پس ضرب در 4 به اضافه از این ورق استفاده بکنم میشه نیم اینچ ضرب در مساحتش میشه نیم ضرب در 4 تا مرکز هست. خب یه ضخامت این ورق هم نیم هست، پس 25 صدم اگه ازش کم بکنم عرض ورق به دست میاد. 4 منهای 25 صدم میشه 3 و 75، پس ضرب در 3 و 75 که عرضش هست و ضرب در ارتفاعش تا پایین که 2 اینچ هست ضرب در 2 اینچ. یه ضرب در 2 دیگه هم میذارم به خاطر اینکه 2 تا دونه از این ورق ها داریم. تقسیم بر کل مساحت ها. کل مساحت چیه؟ یه نیم اینچ ضرب در 8 اینچ داریم و یه نیم اینچ ضرب در 3 ممیز 75 داریم. خب مقدار مرکز سطح میشه 3 ممیز 0.3. این به این معنی هست که اگر از پایین به اندازه 3 ممیز 0.3 حرکت بکنیم به سمت بالا بیایم، تقریبا یه همچین نقطه‌ای یه مقداری از وسط پایینتر اگر این فاصله 4 باشه، این فاصله میشه 3 ممیز 0.3 محل مرکز سطح. خب بریم مومنت اینرسی رو حساب کنیم. مومنت اینرسی برای سطح شماره 1 یعنی مستطیل بزرگتر میشه 1/12 عرض ورق، ارتفاعش هم داریم 8 اینچ به توان 3 به اضافه نیاز به انتقال هم داره. مساحتش یعنی نیم ضرب در 8 ضرب در فاصله شون 4 منهای 3 ممیز 0.3 میشه 97 صدم ضرب در 97 صدم به توان 2 به اضافه مستطیل های کوچولو 1/12 عرضشون که بود 3 ممیز 75 ارتفاعشون نیم اینچ 1/12 3 در نیم اینچ ضرب در 2 تا هستند. انتقال هم لازم داره به اضافه مساحتشون یعنی 3 ممیز 75 ضرب در نیم اینچ ضرب در فاصله شون تا این محل میشه 3 و 3 صدم منهای با 2 میشه 1 ممیز 3 صدم ضرب در 1 ممیز 3 صدم به توان 2. یه ضرب در 2 هم میذارم برای اینکه 2 تا ورق هست. خب مقدار مومنت اینرسی رو حساب بکنیم میشه 7 ممیز 82 صدم اینچ به توان 4. خب حالا بریم سراغ نیروی برشی. Q رابطمون هست V Q تقسیم بر I. خب برای هر جوشی بایستی حساب بشه از این وقت اگه برش بزنیم V نیرو چقدر بوده؟ 25000 تا 25 ضرب در 10 به توان 3. خب برای Q میشه مساحت ضرب در محل فاصله مرکز سطحشون، مساحتش میشه 3 و 75 ضرب در نیم اینچ ضرب در فاصلهش چقدر هست؟ فاصلهش تا مرکز سطح 1 ممیز 3 صدم بود دیگه. فاصله اینجا تا مرکز سطح میشه 3 و 3 صدم منهای 2 صدم میشه 1 و 3 صدم. پس ضرب در 1 ممیز 0.3 این VQ تقسیم بر I رو هم داریم 7 و 82
مقدار Q رو اگر حساب بکنیم میشه 6173. خب این مقدار نیروی برشی توی این سطح مقطع. میگه جریان برش رو هم ترسیم کنید. خب جریان برش به این سمت است، از بالا که شروع میشه 0 هست، ماکسیموم هم روی مرکز سطح قاعدتا خواهد بود و از اینجا هم جدا میشه، به این سمت حرکت میکنه و رو به پایین هم جریان برش توی این تیر.